خدا مراسم عقد هر چی زودتر انجام بده. حاضر باشین شروع میکنه. خیلی خوش بریم. چی شده ستاره؟ چرا گریه میکنی؟ نمیدونم چرا دلم شور میزن. خفم کردی؟ بگو بله. آقا یه دفعه دیگه بخونی. خب بچه حاضرین؟ من زیرم. مواظب باشین اشتباه نکنین ها. حاضر؟ 1 2 3. خانم فتنه شما را به عقد سعید سعادت در می آورم. حاضرید؟ سب کنید. خدایا این صدای خودشه. کبوتر بی پر و بال میرم همه جا. یه روز دیدم گم شد جونم، دور افتادم از آشیونم، بی خونه مونم سرگردون. سعید کجا؟ پسرم چی شد؟ بره جواب. سعید خان سلطان قلبم کجایی رفتی که بر من بشادی گشایی دروازه های بهشت طلایی، اما صدف بود رفتی و برد از کفم زندگانی، عشق امید مرا در جوانی، رفتی کجا ای که دردم ندانی، دردم ندانی. خدایا خواب میبینم. یعنی ممکنه نمیشه باور کرد. تو زنده هستی؟ نکنی دارم خواب میبینم؟ نه ستاره من، تو بیداری، ما هر دومون بیداری. بوده که این همه به خورشید محبت داشتی؟ آره؟ آه نه، این چه حرفیه میزنی؟ این دختر کوچولو یکی از دوستان خوب منه. اگه این شیطون کوچولوی قشنگ نبود ما هیچ وقت همدیگه رو پیدا نمی کردیم. باید ازش ممنون باشیم. مگه غیر از اینه؟ نه درسته، اما هیچ میدونی همین شیطون کوچولوی قشنگ خورشید دختر خودته؟
میدونم اون خدا را لطفش به هم میرسونه دلا رو، حل میکنه رحم او مشکلا رو. شکر خدایا گذشته دیگه، گذشته این فتنه ها بازی سر نوشته. شکرت خدایا که حالا بهشته کاشونه بار. گذشته ها گذشت، بیا که بگیم شکر خدا که به هم رسون دل ما را. شکر خدایا اگه یه روزی آسمون با من و تو شد نامهربون، نمونده امروز از آن نشون. شکر خدایا la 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 la